سلام به همه دوستان عزیزم. امیدوارم تو این سال جدید حالتون خوب باشه و از زندگیتون لذت ببرید. به یه مرکز خرید معروف و قدیمی توی تهران اومدیم و قرار چند دقیقه رو اونجا قدم بزنیم. اینجا مرکز خرید قائمه که در کنار میدون و بازار سنتی تجریش قرار داره. محله تجریش از محله‌های قدیمی و معروف تهرانه که اماکن تجاری و تفریحی زیادی داره. من تا امروز خیلی از اونها رو باهاتون به اشتراک گذاشتم و اگه به قدم زدن و سفر کردن به شهرها علاقه دارید لطفاً پیج من رو سابسکرایب کنید تا به نقاط تفریحی بیشتری سفر کنیم. مرکز خرید قائم یکی از قدیمی ترین مرکز خریدهای تهرانه که تو میدون تجریش قرار داره. موقعیت مکانی فوق‌العاده و قیمت مناسب اجناس توی این مرکز خرید باعث شده تا بین مردم بسیار محبوب باشه. یکی از ویژگی‌های این مرکز خرید اینه که هر طبقه به کالای خاصی اختصاص داده شده. مثلا طبقه همکف مخصوص خرید انواع لوازم تزئینی و دکوراتیو که با اجناس متنوعی که داره امکان نداره دست خالی از اون بیرون بیایید. طبقه منفی 2 هم مرکز فروش انواع طلا و جواهراته که اونم تنوع خیلی خوبی داره. طبقه منفی 1 هم مخصوص فروش انواع لباس مردون است. ما توی این ویدیو به طبقه اول و طبقه سوم میریم و قدم میزنیم. طبقه اول محل فروش انواع لوازم آرایشی و بهداشتیه و در کنارش مرکز فروش موبایل و لوازم جانبی تلفن همراهه. طبقه سوم هم کلاً مخصوص هنرمندا و کساییه که به نقاشی و طراحی علاقه دارن. توصیه میکنم تا آخر ویدیو حتما همراه من باشید. دوستان دسترسی به این مرکز خرید خیلی آسونه و کافیه فقط خودتون رو به میدون تجریش برسونید. ایستگاه مترو تجریش نزدیکترین ایستگاه به این مرکز خرید زیباست. به علاوه لینک آدرس رو هم مثل همیشه توی قسمت دیسکریپشن براتون قرار میدم تا به راحتی مسیریابی کنید. اماکن تفریحی و دیدنی فوق‌العاده‌ای مثل بازار سنتی تجریش، مرکز خرید ارگ و مرکز خرید تندیس در کنار این مجتمع قرار دارن که با چند دقیقه پیاده روی میتونید از همه اونها دیدن کنید.
این طبقه هم بهترین جاییه که میتونید انواع آثار هنری مثل انواع تابلوهای نقاشی و مجسمه رو خریداری کنید و یا به عزیزانتون هدیه بدید. اگه هم قصد یادگیری این هنرها رو دارید میتونید در کلاس‌های آموزشی زیر نظر اساتید حرفه‌ای آموزش ببینید و لذت ببرید. دوستان عزیزم خیلی ممنونم که همراه من بودید. اگر به این سبک ویدیوها علاقه دارید لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید و در سفرها همراه من باشید.